رمز پیروزی ما همدلی و وحدت ماست، بلکه ایران قوی ضامن امنیت ماست. دشمن از غیرت ایرانی ما میترسد و از آقای خراسانی ما. در دل معرکه موسی شدنش را دیدیم، یک تنه راهی دریا شدنش را دیدیم. رفته آن روز که 100 تیر به هر سو بزنید، وقت آن است در این معرکه زانو بزنید. گر شما جنگ طلب جنگ بلد ما هستیم، آن که از ریش شما را بزند ما هستیم. غیرت از روز ازل در نفس این ایل است، ذکر لالایی ما مرگ بر اسرائیل.